ما تو پادکست ژان مسا درباره چالش‌های مختلف و موضوعات بحث برانگیز حرف میزنیم و امروز می‌خوایم درباره موضوع مهاجرت حرف بزنیم. البته با حضور مهمونای ویژه‌مون. پس ادامه ویدیو رو از دست ندید. درود به همه، من فرزاد هستم. اینجا اولن و شما بیننده و شنونده ویدیوکست ژان مسا هستید. به این ویدیو خوش اومدید. امروز با مهمونای ویژه‌مون در خدمتتون هستیم. بچه‌ها لطف کنین خودتون رو معرفی کنین. اول خانم‌ها شروع کنن. مرسی، تشکر. من مهتاب ابراهیمی هستم. 21 سالمه و دانشجو گرافیک بودم. دیپلم گرافیک دارم و 3 ترم هم دانشگاه معماری خوندم. بعد 3 ترم دیگه قرار شد مهاجرت کنیم، کنسل کردم. چند وقتی که مهاجرت کردین؟ 9 ماه حدوداً، از اول سپتامبر. درست. نفر بعدی فکر کنم آقای بله، خیلی ممنون. من یونسم، 20 سالمه، چند ماه از مهتاب خانم کوچیک‌ترم و منم 4 ماهه که اومدم، بعد از بچه‌ها رسیدم و خب حالا یه سری کارا رو بچه‌ها زحمت کشیدن، کمکم دادن و خب اطلاعات بچه‌ها خیلی هم جامع‌تر از من. بله، من دانشگاه نجف آباد درس میخوندم، 4 ترم اونجا کامپیوتر خوندم و بعدش هم دیگه تصمیم به مهاجرت شد و بار و بندیل رو جمع کردیم و زدیم به چاک جعده. چند وقتی که اینجایی؟ من 4 ماهه. بله. مهدی ابراهیمی هم 19 سالمه و حدود 9 ماه میشه که فرانسم. من برعکس خانم ابراهیمی آقای یونس پاما گذاشتم دانشگاه فقط برای ثبت نام که بتونم بیام اینجا و الان در خدمت شما. جفتشون دیپلم ریاضی دارن. ریاضی. بله. بسیار عالی. خب ازتون میخوام به همین ترتیبی که شروع کردیم خودتون رو برای مخاطبمون توصیف بکنین، چون یکم بیشتر با شخصیت و عمق درونتون آشنا بشن. مثلا ازتون میخوام که در مرحله اول خودتون رو به یک شی یا یک جانداری که به حس خوبی دارین تشبیه بکنین، در مرحله دوم بهش جنس یا رنگ اضافه کنین و در آخر یه صفتی که فکر می‌کنین مناسبه براش اینا رو کنار هم بذارین و به همون بگین. خیلی کنجکاوم بدونم بچه‌ها خودشون رو چجوری معرفی میکنن چون باید جالب باشه. بفرمایید. من خیلی سوال سختی بود، خیلی فکر کردم سرش، ولی من چیزی که از بچگی خیلی دوست داشتم حیوان جغد بود. کلاً یه حس خاصی دارم نسبت به حیوان جغد و رنگ سفیدم خیلی دوست دارم. حالت خنثی‌تری داره نسبت به بقیه رنگ‌ها. هم شخصیت تقریبا خنثی نسبت به همه چیز. شاید توی سری چیزا مثلا پیشرو باشم ولی اصولاً خنثی نظر خاصی دارم، ولی خب میانه رو هم. و مهربونم. یه جوری جغد سفید مهربون شدم. خیلی هم عالی. بله. خب مهتاب خانم که خب از بچگی گفتن جغد دوست داشتن، منم خب بذار اینجوری بگم که میدونید که اکثر پسرا به ماشین علاقه دارن و خب ماشین بازن از بچگی با اسباب بازیاشون یه بزرگ شدن و ماشین بازی کردن و بزرگ اومدن بالا. منم خب یه ماشین که خیلی دوستش دارم دوج چارجر، ولی خب از اون قدیمیاش کلاسیک ها به رنگ مشکی براق و جذاب و خیلی هم چجوری بگم نه با ابهت اینجوری جالب تره اون ماشین رو توصیف کنم. چارجر کلاسیک مشکی براق کلاسیک. تازه از اون با ابهت. آره با یه دونه سوپر شارژر بزرگ وسط کاپوتش. اونش قرمز باشه. اونش هم دل در چارج قرمز باشه خوشگله. فروشگاه نیستیم. خب آقا مهدی شما بفرم. منم خیلی حیوانی گرگا دوست دارم و حس میکنم که نمیدونم چطوری بگم ولی نسبت به گرگ پیر خیلی علاقه زیادی دارم. حس میکنم نشون دهنده با تجربه بودن نسبت به باقی حیوانات مثلا چیزه و خب حس نمیکنم گرگ پیرم ولی حس میکنم در راهیم که گرگ پیر بشم. گرگ پیر. جغد سفید مهربون. مال شما هم سخت خیلی طولانی و دائره کن. سوال بعد این که چقدر اهل سفر هستی؟ میدونم حالا هر کدومتون میتونه متفاوت باشه ولی خب چقدر
قبلا سفر میکردین، چقدر دوست دارین بعدا سفر کنین، حس و نظرتون راجع به سفر و مقصدش برامون بگین. اولش من بگم بچه‌ها. اول کوچیک شروع کنیم. اولش بگم که ما سه تا فکر نکنم سفر جدا داشته باشیم. اینطوری بود است که هرچی بوده با هم بودیم و اولین سفر تکی که داشتیم مهاجرت بوده. هر کدوم تکی پا شدیم اومدیم. اولین سفر تکیمون تقریبا بوده. بعد تو اون تکی هم به هم رسیدیم. آره. بعد خلاصه مقصد که خواستم بگم که اکثر مسافرتامون با هم بوده و خب ما سه تا نبوده. یه 5-6 تا ماشین بودیم اکثر. کلا به مسافرت تک ماشینی اعتقاد نداریم. بله. خانوادگی اصلا. بعد یه 4-5 تا ماشین با هم بریم. میریم ولی خوش نمیگذره. آفرین. کجاها میرین؟ آقا ما سواری ماشین میشیم هر جا ما رو برد. یعنی به مقصد که واقعا مهم نیست، مهم اون مسیریه که داری میری ازش یه لذت پلیلیست ببری. میذارین و یا آهنگ آره جوادی اساری، هایده همیرا، معین شاید هم حالا خانواده زیاد اوکی نیستن و اوکی. اکثرا قدیمی پسندن، ولی خب یه 5-6 تا ماشین میافتیم دنبال همون. معمولا هم خب شمال میرفتیم، مشهد میرفتیم، جنوب میرفتیم. آره دیگه. ما خانواده‌ای داشتیم که هممون اهل مسافرت بودیم و بیشتر دوست داشتیم بریم کنار دریا. یعنی پای مثلا توی خانواده هممون پای سفر بودیم و تو کباب خانواده حالتی نبود که بریم مثلا آثار باستانی ببینیم. شاید من تنها کسی بودم که دوست داشتم برم مثلا تخت جمشید ببینم یا مثلا آثار باستانی شیراز رو ببینم. اینا بیشتر اهل مسافرتی بودیم که بریم کنار دریا، بریم تو جنگل، طبیعت گردیم. اتفاقا بخش دوم سوالم همینه. بخواین اگه سفر بکنین اولویتتون مثلا کوهستان، دریا، کویر، جنگل. ما خانواده‌مون اینطوری بود که خانواده‌مون 2 دسته میشد. دسته عظیمیش چون بچه که بودیم اکثرا همه دریا دوست داشتیم. بچه که بودیم اکثرا دریا بود، بعدش تبدیل شد به جنگل. بعدش شد جنگل و اکثرا رفتیم تو جنگل و مثلا یه کلبه چیزی میگرفتیم نزدیک دریا باشه که مثلا 20 دقیقه برسیم، اما اصلش میرفتیم جنگل ها میگشتیم و خب خیلی هم قشنگ و جذاب بود برام. و غذای اصلیمون هم که خب بخاطر پدر بزرگم کباب کوبیده عالی. آره مثل اون بنده چند وقت نخوردیم که میگفت زهرا جوجه کباب به راهه. آره حالا خوبه، درست میگه مهدی، تقریبا کامل داره میگه که آره بچه که بودیم حالا اکثرمون چون بچه بودیم دریا رو خیلی دوست داشتیم. از ماشین پیاده میشدیم لب دریا، سریع لباسا رو در می آوردیم که بپریم تو آب و بعدش که یکم بزرگتر شدیم دیدیم که حالا جنگل حالا بسته سلیقمون خیلی قشنگیاش انگار برامون بیشتره و علاقه داریم بیشتر تو جنگل و طبیعت باشیم تا لب دریا. ولی خب دریا هم میرفتیم، خیلی هم اتفاقا همون موقعی که دم دریا بودیم کیف میداد و مثلا حالا خوش میگذشت، ولی خب بیشتر با جنگل و طبیعت اوکی بودیم. بخش بعدی که میخوام ازتون بپرسم، چون همونطور که اشاره کردین شما دوتا خواهر برادر و پسر دایی با هم مهاجرت کردین. بله. حالا جداگانه ولی یه مقصد تقریبا. و میخوام ازتون بپرسم که دلیل مهاجرتتون اون هم به صورت گروهی چی بوده؟ یعنی بیشتر براتون جاذبه خارج بوده یا دافعه داخل؟ اینو من جواب بدم. من موتیواسیونشون بودم برای اینکه پاشم مهاجرت کنم. از قبل از اینکه دیپلممو بگیرم دوست داشتم که کلا برم خارج از کشور درس بخونم. بیشتر به خاطر جاذبه‌های خارج از کشور بود برای من و می‌خواستم واسه دیپلم بیام. مامانم گفت که پدرم موافقت کرد، اینا دنبال کارام بودیم، ولی مامانم گفت نه هنوز بچه‌ای نمیتونی بری. و بعدش گفتم اوکی. ترم دوم دانشگاه بودم که گفتم خب الان برم ببینم واسه لیسانس که میخوام برم باید چیکار بکنم و رفتیم و مؤسسه مهاجرتی سر زدیم. مقصدم اول ایتالیا بود ولی بعدش شد فرانسه و بعد صحبت که کردیم گفتن که تو میتونی با دوره زبان همین امسال بری. نمیخواستم خودم ولی بابام اینجوری شد که نه برو، همین الان پاشو برو، همین الان که بری هم موقعیت بهتریه، همونجا میتونی درس بخونی، همونجا آشنا میشی و خیلی بهتر. دیگه تصمیم گرفتم بیام. مهدی هم پشت سر من
مهدی کنکور داشت اون تایم و بعد با هم کلاس زبان شروع کردیم و دانشگاه ثبت نام کردیم. 2 ماه بعدش هم به یونس گفتیم که ما قرار بریم و یونس هم گفت اوکی منم میام. کلا همه کارا رو ما 3 تا با هم انجام میدیم تو خانواده. پس این پروسه‌ای که شما توصیفش میکنین در واقع مهاجرتیه. عذر میخوام تحصیلیه. براتون تنها دلیل مهاجرتتون تحصیل بوده صرفا؟ چون مثلا چرا تحصیلتون تو ایران نکردین؟ تحصیل یکم انگیزه های مختلف رو برام بگید. صرفا تحصیل در خارج کشور نبوده. خب به هر حال یه سری شرایط حالا موقعیت خود کشورمون مثلا حالا ایجاب میکرد که مثلا حالا ما بنا به دلایلی فکر کردیم که مثلا حالا شاید تو اون موقعیت نتونیم پیشرفت کنیم. بعد خب تصمیم گرفتیم که تحقیق کنیم مثلا حالا ببینیم که تو چه کشوری جای پیشرفت برامون بهتر هست و خب طبق تحقیقاتی که حالا بچه‌ها کردن، خودم مثلا حالا کم و زیاد مثلا حالا حتی کمتر از بچه‌ها من تحقیق کردم چون بیشتر اطلاعاتم از بچه‌ها گرفتم. بعد خب تصمیم شد که حالا فرانسه رو انتخاب کنیم چون که حالا هم زبانش مثلا یه جورایی زبان فراگیرتریه، هم این که خب یه کشور اروپایی در حال توسعه است، حالا خیلی مثلا حالا جای پیشرفت برامون بیشتر هست نسبت به اون موقعیت. و تحصیل دلیل اصلیتون بوده؟ تقریبا میشه گفت بله. میتونم بگم که جای پیشرفت و تحصیل با هم بود و از اون طرف هم زندگی هم بود. خیلی شنیده بودیم که بچه‌ها مثلا دانشجوهایی که میان اینجا میتونن از پس خودشون بر بیان و یک کسی که مثلا 20 سالشه و یک کسی که 24 سال 25 سالشه بتونه از پس هزینه خودش بر بیاد و بتونه مثلا حتی یه مقداری هم پس انداز بکنه توی ایران آرزوه. شاید یعنی بشه اما خیلی سخته. این شرایط رو فراهم میکرد که بتونین استقلالتون رو حفظ بکنین، در این حالش به فکر آینده باشین، تحصیلتون هم به نحو احسن. کلا علاقه‌ای که بین ما خیلی زیاد بود که مستقل زندگی کنیم، مستقل کار کنیم و دوست نداشتیم وابسته به کسی باشیم. به نظرتون توی ایران این استقلاله خیلی سخت‌تر به دست میومد؟ خیلی سخته. خیلی سخت. در اونجا خانواده بودم، ما یه پشتوانه‌ای داشتیم که به هیچ عنوان تلاشی نمی‌کردم. مثلا من برمیگشتم با اینکه خودم ایران سر کار میرفتم، شرکت دانشگاه خودم میرفتم اینا، ولی خب من برمیگشتم خونه لازم نبود غذا درست کنم، لازم نبود اتاقم تمیز کنم، لازم نبود لباس بشورم، کاری که اینجا باید انجام بدم اونجا اصلا انجام نمیدم. بدیهیات زندگیه. ولی خب اینجا این استقلالی که اینجا داشتیم کلا اونجا نداریم. اینجا دیگه همش به عهده خودمونه. از یه طرفی هم اینجا انتخاب کردیم چون از اون طرف آمریکا مثلا استرالیا انگلیس بودجه زیادی میخواستن، اروپا هم بودجه نسبتا کمتری نسبت به آمریکا اینا میخواست، هم از اون طرفش همین که شنیده بودیم مثلا میتونن از پس خودشون بر بیان بچه‌ها، این خودش خیلی موتیواسیون خوبی بود برامون که بیایم خودمون پا خودمون وایسیم. خیلی دوست داریم زندگی جمعی داشته باشیم، خودت میشناسیم همیشه اکثرا جمعیم، ولی اون استقلال هیچ دخلی به جمعی بودن نداره. استقلال شخصی میخواستیم که خودمون بتونیم حساب بکنیم آقا من میتونم که این زندگی رو پیش ببرم. از اون طرف هم زبان فرانسه زبانیه که درسته سخته نسبت به همه زبان‌ها، ولی خب خیلی از کشورها هستن که حرف میزنن. تو همون آمریکا که مثلا احتمال داره یکی از اهداف بعدی من باشه بعد تحصیلم، ایالات داره که مثلا فرانسوی زبانه. از این طرف کنارمون چندین تا کشور هست که فرانسوی صحبت کنن، حداقل زبان دومشون فرانسویه و خب این خیلی برای ما از اهمیت بود که بتونیم مثلا زبانی اگه میخوایم زبان دیگه یاد بگیریم علاوه بر انگلیسی، زبانی باشه که بتونیم توی چند جای دیگه هم استفاده بکنیم. سوال بعدی که میخوام ازتون بپرسم اگه آماده باشین یه مقدار برخلاف اینه. چه چیزی دیدین که اینجا خیلی باحال، خیلی خوبه، احساس کردین یه عزت و احترامی هست، یه نکته‌ای که احساس کردین اون توی کشور ما متاسفانه وجود نداره و ای کاش که سریعا اضافه بشه چون حتما مردم شایستگیشو دارن؟ به نظرتون اون چیه که در اینجا خیلی خوبه ولی ما نداریمش؟ بعدیشو گفتیم، حالا خوبی بهمون بگید. نظر من خب من وقتی رسیدم فرانسه خیابونا رو که نگاه می‌کردم گفتم وای خدا چقدر اینجا تمیزه، چقدر اصلا هیچی آشغال رو زمین نیست. مثلا حالا ایران خودمون هم تمیز هستا ولی خب به هر حال
آشغال، تاسیگار، این چیزا رو زمین خیلی میشه که اتفاق افتاده باشه و دیده باشی تو. ولی اینجا که اومدم خب این خیلی کمتر بود برام و خیلی دوست داشتم که مثلا حالا ایران خودمون هم مثلا همچین حالتی باشه، یا مثلا آسفالت خیابونا اینجا خیلی به مثلا مراتب خیلی تمیزتر و مرتبتره کشور خودمون بود که خب خیلی مثلا حالا جالبتر و بهتره از همه لحاظ. چاله چوله نداریم آره. مثلا حالا باز مثلا اینجا با اینکه خیلی بارندگی زیاده و بارون میاد، چاله چوله به قول مهتاب نیست که آب بخواد توش جمع بشه. مثلا من خیلی کم دیدم که یه جا آب جمع شده باشه، ولی تو ایران خودمون مثلا حالا یه صبح مثلا 2 ساعت که بارون بیاد همه جا مثلا پر آب شده، جوبا پر آب زده وسط خیابون. فکر کنم دلیلش یه سیستم فاضلابی باشه که آب میره زیرش و از پایین خارج میشه، اونطوری نیست که بمونه روی آسفالت. آسفالتش هم خیلی باید جنس متفاوتی داشته باشه، چون اصلا همین الان بارون میاد، همین الان هیچی آب نیست توش. یه بکنم آسفالت مسلحیه که آب بتونه جریان یعنی سیستم فاضلابی و نظافت به نظر شما خیلی به نظر من اگه تو ایران بود خیلی خوشگل‌تر بود. 10 متر به 10 متر مثلا سطح قانونی که هم قشنگ جای سیگار داره، هم قشنگ پلاستیکش نه پره نه هیچ، تمیز باشه، سریع عوض میشه. برای من اول استفاده از حمل و نقل عمومی بود که اینجا خیلی پیشرفته است نسبت به حالا کشور خودم و مثلا ایتالیا که رفته بودیم نسبت به اونجا هم بازم خیلی پیشرفته تره. و استفاده از مثلا چیزایی مثل دوچرخه یا اسکوتر اینجا زیاده. ما به محض اینکه یه جا لنگ بمونیم ببینیم تراموا قطع شده یا مترو قطع شده سریع دوچرخه اجاره می‌کنیم میریم. اینا همچین چیزایی نیست تو ایران و به نظرم فرهنگ سازی این خیلی موثرتر. اینجا همونجوری که خودت گفتی ما اینجا اصلا کلا خیلی ماشین نمی‌بینیم، از اسکوتر استفاده میکنن، دوچرخه، حمل و نقل عمومی، اینا خیلی خوبه. اصلا ترافیک ندیدیم اینجا. و یه مورد دیگه هم که هست، این آزادی که اینجا داریم واقعا تو ایران نداشتیم. حالا آزادی از لحاظ همه چی، آزادی که خانواده ها به جوونا میدن اینجا از لحاظ این که مثلا اوکی میخوایم برو بیرون فلان کن بهمان کن، اون حس آزادی که مثلا ما ایران خیلی تو همه خانواده از خانواده خیلی بیشتر تمرکز دارن رو بچه‌هاشون. مثلا یه جورایی تا 30 سالگی ما تو خونه مام بابامونیم و اصلا نمیتونیم مستقل زندگی کنیم. اینجا خیلی فرق داره. اینجا بچه‌ها آزادترن، با مثلا بچه‌های دیگه که حرف میزنیم میگن که اوکی ما 1 سال اومدیم اینجا درس بخونیم و دوباره مثلا برمیگردیم کشور خودمون. آزادی که کلا اینجا به بچه‌ها میدن تو ایران نیست. یعنی آزادی‌های اجتماعی از داخل خونه شروع میشه و بعدش به جامعه و حتی به دولت میرسه. یعنی ما یکی از مشکلامون اینه که حتی داخل خونه خانواده اونقدری که در مقایسه با اروپا آزادی رو به خود بچه‌ها نمیدن، چه برسه به جامعه و مراتب بالاتر. آزادی انتخاب خیلی مثلا اینجا خیلی از خانواده مسلمان دیدیم که مثلا بچه‌هاشون مسلمان نیستن، مثلا حجاب ندارن. حالا یکم بحث چیزی میشه ولی از این لحاظ حتی خیلی آزادی دارن میدن به بچه‌هاشون. حتی یکم از دولت هست چون دولت تا 18 سالگی اجازه نمیده بچه‌ها مذهبی انتخاب کنن، بعدش یعنی میذاره بالغ بشن با قشنگ با فکر کامل مذهبشون با اطلاعات خودشون. و نکته این اجازه بکنید من که خواستم خوبه. اما خب خیلی مهربون بودن. وقتی من اومدم اینجا انتظار نداشتم با منی که به قول خودشون اتخانجم و همچنین زبانشون رو نمیتونم درست حرف بزنم، انقدر مهربون برخورد بکنم. خیلی هوامونو داشتن، اگه سوالی میپرسیدی وای میسن قشنگ سوال تا جواب میدن. نش من خیلی جذاب بود که اهمیت میدن به هم دیگه. این یکم برای من عجیبه چون مثلا اینطوریه که میگن اروپایی‌ها یه مقدار سردن، خوب خوش رفتار نیستن، اینا گرمن. این که شما میگی آره چجوری، یعنی مثلا احترام میذارن، سوالا رو جواب میدن، وقت میذارن برای آدم. یه چیزی از قبل با هم صحبت کردیم، من معرفت هست، من خیلی توشون ندیدم ولی در حالت عادی یا سطحی خیلی واقعا آدمای مهربونی ان به هم دیگه. خشک آره من تو فرانسه ندیدم کسی بخواد خشک برخورد بکنه، حتی اگه مثلا خشکم برخورد بکنه کسی که طرد شده از جامعه. ولی آره خیلی هم کم دیدم، ولی نه من تا الانش هرچی دیدم همین شکلی بوده. خیلی خوش برخوردن، وای میسن حرفت رو بزنی، حتی اگه اشتباه بکنی حرفت رو درست بکنی،
جواب تو با آرامش میدن و هم دیگه خیلی وقت میزنن و مهربونه. مثلا من روز اولی که رسیدم من نه نت داشتم نه میدونستم راهو، خیلی و تراموا هم باید سوار میشدم، باید بلیط میگرفتم و 2 یورویی اصلا نداشتم. من مثلا 10 یورویی داشتم، سکه 2 یورویی نداشتم. همونجا گفتم چیکار کنم و اینا، گفتن که یکیشون 2 یورویی در آورد بهم داد، گفت که برو بلیط بگیر. مثلا اومدم نزدیک سلواتل بودم ولی نمیدونستم که از کدوم مسیر باید برم، نتم نداشتم. به یکیشون گفتم که میشه بزنی تو مپ برام من ببینم کجا میرم، بعد دید که نزدیک، گفت بیا منم کمکت کنم. یکی از چمدونا با ما برد تا خوابگاه. سوال بعدی این که در روزهای اول مهاجرت اون سختی‌های اولیه‌ای که کشیدین رو میتونین برامون یکم تصویرسازی کنین تا مثلا اون مخاطبی که تصمیم داره مهاجرت کنه ولی هنوز این کارو نکرده بتونه آمادگی ذهنی رو حداقل داشته باشه، بتونه خودش رو وقف بده. ولی قبل از این پاسخ بدین آقا مهدی، قاشقای ما رو که میاری بدین؟ قاشقا خودمون خونمون نیست به خدا. اگر قاشقامونو پس بدن قاشقا شما میارین. خونه محمد باشه قاشق. احتمالاً خونه مهدی هم هست احتمالاً. آره. حالا این ویدیو حالا 100% اتاق خودش هم یه 2 تا قاشق ما هست. من دارید بابا بیاین من بدون میدم. خلاصه که اینم خودش جزء سختیاست به نظر من. اینکه مثلا قاشقامون رو پیدا نمی‌کنیم. من فکر کنم 2 تا 6 تایی داده، ما الان یه دونه هم نداریم تو اتاق. با آجیم با چنگال غذا می‌خوریم. البته با قاشق شما هم. آره اون که 100%. آره خلاصه که از سختی‌های مهاجرت یکیش همینه که قاشقامون رو پیدا نمی‌کنیم و دومیش اینه که اوایل قشنگ یادمه میرفتیم توی مثلا انترمخشه توی فروشگاه زنجیره میرفتیم، همه چیز رو تبدیل میکردیم به تومن خودمون. بعد مثلا یه بود توی آبا میخواستیم 60,000 تومن بالاش بدیم، 30,000 تومن بالاش بدیم، اصلا نمیگرفتیمش. قیمت چیپس رو برامون بگو. چیپس قشنگ بالا 1.2 حداقل 1.2 دقیقاً. کجا چیپس می‌خریم؟ 2 یورو یا 1.2 یورو به تومن بگو. به تومن میشه 90 تومن 100 تومن. بعد چیپس که اصلا نمیخوردیم، اولا نون میخریدیم و سس و خدای خوشمزه میشه. امتحان کنید حتما بهتون پیشنهاد میکنم. ولی خب تبدیل که میکردیم خیلی سخت بود برامون. یعنی این ذهنیت براتون ایجاد میشد که قیمت رو به قیمت قبل که توی ایران بوده تبدیل میکنین و این بهتون یه فشار روانی بهمون وارد میکنه که چرا باید یه همچین فشاری به مادر پدرمون وارد بشه که یه همچین هزینه‌ای بهمون بکنه برای چیپس. آفرین. زندگیمون اوایل با مؤسسه‌ها میگذروندیم. مؤسسه‌هایی که غذا میدادن ما از همونا کمک میکردن. تو ویدیوها ندونن. آره. یه توضیح میخوای بدیم براشون؟ یه سری مؤسسه‌ها هستن که کمک میکنن به دانشجوها، یه سریاشون هستن دانشجویی هم فقط، یه سریاشون هستن کلا به کسایی که مهاجرت کردن یا پناهنده شدن کمک میکنن که میتونین ثبت نام کنین. رایگان مثلا هر هفته بهتون غذا میدن، مثلا پرمنانس دانشجویی اون 3 هفته یه بار میده، ولی خب بقیه‌شون هفته یه بار قطعا بهتون مواد غذایی میدن و کاملا میدن مواد غذایی رو. آقایون شما چالش‌های اولیه برام. چالش‌های اولیه چالش پیدا کردن کار. خب پیدا کردن کار برای مرحله فکر کنم 3 4 مهاجرت بود. ولی خب چالش اولیه‌اش یکیش برای من این بود که خب زبانشونو کامل خب تسلط نداریم هیچ کدومو. یعنی هر چقدر تو کلاس‌ها یاد گرفته باشی تو جامعه شرایط آره تهش مثلا اون چیزی که تو یاد گرفتی با اون چیزی که مثلا حالا تو خیابون دارن استفاده میکنن یکم تفاوتو داره، حالا چه تو تلفظ کردنش چه تو کلماتش. ایران هم کسی زبان شعر سعدی بلد دقیقاً همین. آره ولی خب مثلا من میرفتم خرید کنم، میرفتم با یکی شروع کنم صحبت کنم، مثلا بعض وقتا یه جمله‌شو نمیفهمیدم، مثلا میرفت خیلی رو مخم که حالا چرا من نفهمیدم. ولی خب میگم چون دایره لغاتمون فعلا خیلی محدودتره و اینا این مشکل پیش میاد، ولی خب ان شاءالله امیدوارم که هی هرچی میره اون برتر بهتر بشه این قضیه. بعد در رابطه با همین چالش‌ها علاوه بر همین زبان این بود که خب آقا ما داشتیم از خانواده دور می شدیم و چون خانواده ما هم یه خانواده خیلی مثلا پرشور و پر انرژی بود، ما خیلی سختمون شد که مثلا حالا اومدیم و دل کندیم. بعد مثلا خب همچنان هم بعضی وقتا دلمون خیلی تنگ میشه و میریم تو لک، ولی خب دیگه به هر حال
تصمیمیه که گرفتیم و نباید جا بزنیم. ولی خب خانواده خیلی وابسته آره. به همی داشتیم، یه جورایی خیلی همش دور همی داشتیم و اینا. میری تو لک و یه شایه پلی میدی و راهو میگیری میری. آره حالا یه کاریش میکنیم بالاخره. اینجا موقع میپذیم بقیه ها زنگ میزنیم بیان که آره نمیمونیم تو لک، آره. در میاریم خودمونو. و یه چیزی هم که خیلی مثلا من میشنوم این چند وقته که اوایل که اومده بودم، مطلب و مشاورم که حرفی زدم به میگفتن که مطلب تو میدونستی قراره این اتفاقا بیفته و از ایران ذهنیت سازی کرده بودی، ولی واقعا اون ذهنیت سازی که میکنین با اون چیزی که اینجا میبینین خیلی فرق داره. من ایران انقدر مهاجرت رو پروسه سنگینی نمیدونستم، مثلا این پروژه میدونستم که اوکی فان سختی داره، ولی وقتی تو موقعیت یه چیزی قرار میگیره خیلی اوضاع فرق میکنه. استرسش و سختیه غلبه میکنه به اون انرژی که تو مثلا ذخیره کردی برای انجام اون کار. مثلا من اوایل که اومده بودم هیچ وقت من خونه نمیشستم، چون میدونستم اگه خونه بشینم فکر میکنم به اینکه اوکی الان تنها فلانم بهمانم. و یه چیزی که اوایل اومده بودم خیلی بچه‌ها میگفتن اگه مهتاب خونه پیدا کنی معجزه است. اصلا خونه نمیشستم چون میدونستم بشینم خونه حالم بد میشه و واقعا این یه مورد سختی بود، چون تنهایی اومده بودم. اوایل شاید دوستامو داشتم و خب خانواده‌مو نداشتم و میرسم گفت ما خانواده خیلی وابسته به هم داشتیم. کلا سخت بود. اصلا حالا که اینطوری گفتین سخته. ای خدا